السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. محمد صلی الله علیه و سلم در ارتباط با وقایع غزوات و سرایا در حال بیان است. در این رابطه در تاریخ ذکری از سریه عکاش بن محصن نیز یافت می شود. این سریه عکاش بن محصن به سوی قمر مرزوب است که در ربیع الاول سال 6 هجری رخ داد. حضرت میرزا بشیر احمد در کتاب سیرت خاتم النبیین نوشته است: حضرت محمد صلی الله علیه و سلم یکی از صحابه مهاجر خود عکاش بن محصن را به عنوان فرمانده 40 مسلمان برای مقابله با قبیله بنی اسد اعزام فرمودند. این قبیله در آن زمان نزدیک چشمه‌ای به نام قمر اردو زده بودند که در مسیر مکه از مدینه مسافت چند روز را داشت. گروه عکاشه با سرعت به سوی قمر حرکت کردند تا از شرارت آنها جلوگیری کنند و نقششان را خنثی سازند که در حال طرح ریزی بودند. اما افراد قبیله با شنیدن خبر مسلمانان به این سو و آن سو پراکنده شدند. در نتیجه عکاشه و همراهانش به سوی مدینه بازگشتند و هیچ درگیری رخ نداد. همچنین ذکری از سریه محمد بن مسلمه نیز یافت می شود. این سریه در ربیع الثانی سال 6 هجری اتفاق افتاد. رسول الله صلی الله علیه و سلم حضرت محمد بن مسلمه را به سوی بنی ثعلبه و بنی اوال فرستادند که در ذوالقصه ساکن بودند و ذوالقصه در مسیر مدینه به ربزه در فاصله 24 مایلی قرار دارد. رسول الله صلی الله علیه و سلم حضرت محمد بن مسلمه را با 10 نفر اعزام کردند. این گروه شبانگاه به آنجا رسیدند. آن مردم حضرت محمد بن مسلمه و یارانش را در حالی که خواب بودند محاصره کردند و تعداد دشمنان 100 نفر بود. مسلمانان تا زمانی که دشمن آنها را با تیرها محاصره نکرده بود متوجه نشدند. حضرت محمد بن مسلمه به سرعت برخاست و کمانی همراه داشت. او با صدای بلند به یارانش فریاد زد که سلاح‌هایتان را بردارید. همه آنها نیز به سرعت برخاستند. مدتی در آن شب تیراندازی بین دو طرف ادامه یافت. سپس بدویان با نیزه حمله کردند و همه باقی ماندگان را به شهادت رساندند و حضرت محمد بن مسلمه زخمی شده و بر زمین افتاد. چنان ضربه‌ای به مچ پای او وارد شد که نمی توانست حرکت کند و آن افراد لباسهای او را درآورده و رفتند. یک مرد مسلمان از کنار کشته شدگان عبور کرد و انا لله و انا الیه راجعون خواند.
وقتی حضرت محمد ابن مسلمه صدای او را شنید حرکتی کرد. آن مرد به او غذا داد و او را سوار بر مرکب کرده و به مدینه آورد. همچنین ذکری از سریه‌ای برای انتقام از دشمنانی که مسئول شهادت یاران محمد ابن مسلمه بودند نیز یافت می شود. این سریه به نام سریه حضرت ابو عبیده بن جراح معروف است. حضرت میرزا بشیر احمد در مورد جزئیات آن نوشته است: هنگامی که آن حضرت صلی الله علیه و سلم از این اوضاع آگاه شدند، یعنی از شهادت یاران محمد ابن مسلمه در ذوالقصه مطلع گشتند، ابو عبیده بن جراح را که از قریش و از صحابه بزرگ به شمار می آمد برای انتقام محمد ابن مسلمه به سوی ذوالقصه روانه فرمودند. و چون در این مدت خبر رسیده بود که افراد قبیله بنی ثعلبه قصد حمله به اطراف مدینه را دارند، از این رو آن حضرت صلی الله علیه و سلم گروهی متشکل از 40 صحابی را تحت فرماندهی ابو عبیده اعزام نمودند و دستور دادند که شبانه سفر کرده و تا صبح به آنجا برسند. ابو عبیده در اجرای فرمان با سرعت حرکت کرده و درست هنگام نماز صبح به آنها حمله ور شد. آنها از این حمله ناگهانی هراسان شده و پس از اندکی مقاومت گریختند و در کوههای نزدیک ناپدید شدند. ابو عبیده غنایم را تصرف کرد و به سوی مدینه بازگشت. 2 صحابی که در این عملیات ذکر شده اند، یعنی محمد ابن مسلمه و ابو عبیده ابن جراح، هر دو از بزرگان صحابه بودند. محمد ابن مسلمه علاوه بر ویژگی‌های شخصی و توانایی‌هایش قهرمان قتل کعب ابن اشرف یهودی بود، زیرا این فتنه‌جو به دست او به کیفر اعمالش رسیده بود. محمد ابن مسلمه از قبیله اوس انصار بود و در دوران خلافت حضرت عمر از معتمدان خاص وی به شمار می آمد. چنانکه حضرت عمر معمولاً او را برای تحقیق درباره شکایات از کارگزارانش می فرستاد. پس از وفات حضرت عثمان، هنگامی که باب فتنه‌های داخلی میان مسلمانان گشوده شد، محمد ابن مسلمه شمشیر خود را بر سنگی شکست و تنها عصایی به دست گرفت. وقتی کسی علت این کار را از او پرسید، گفت: من از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شنیدم که فرمودند هنگامی که در قتل و غارت میان مسلمانان باز شود، شمشیرت را بشکن و در خانه‌ات چنان پنهان شو که گویی فرش اتاق هستی. این دستور احتمالاً برای محمد ابن مسلمه یا برای آن فتنه خاص بود، وگرنه گاهی مقابله با فتنه‌های داخلی نیز خدمت والای دینی است. صحابی دیگر ابو عبیده ابن جراح بود. او از صحابه برجسته و از قریش بود. مقام والای او از این پیداست که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به او لقب امین الملت را عطا فرمودند و پس از رحلت پیامبر صلی الله علیه و سلم حضرت ابوبکر او را یکی از 2 صحابی شایسته خلافت می دانست. ابو عبیده در زمان حضرت عمر بر اثر بیماری طاعون درگذشت و به شهادت نائل آمد. سپس سریه‌ای است به نام سریه زید بن حارثه که به سوی بنی سلیم فرستاده شد. حضرت میرزا بشیر احمد درباره آن می نویسد: در ماه ربیع الاخر سال 6 هجری پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گروهی از مسلمانان را تحت فرماندهی غلام آزاد شده خود زید بن حارثه به سوی قبیله بنی سلیم اعزام فرمودند. این قبیله در آن زمان در منطقه نجد در محلی به نام جموم ساکن بود و از مدتها پیش علیه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در حال جنگ و ستیز بود. چنانکه در غزوه خندق نیز این قبیله نقش برجسته علیه مسلمانان ایفا کرده بود. هنگامی که زید بن حارثه و همراهانش به جموم رسیدند که تقریباً در فاصله 50 مایلی مدینه قرار داشت، آنجا را خالی یافتند. اما از زنی به نام حلیمه از قبیله مزینه که از مخالفان اسلام بود، محل استقرار بخشی از قبیله بنی سلیم را که در آن زمان
مشغول چراندن دامهایشان بود کشف کردند. بنابراین زید بن حارثه با استفاده از این اطلاعات به آن محل حمله غافلگیرانه انجام داد. در اثر این حمله ناگهانی اکثر افراد با وحشت به اطراف پراکنده شدند، اما تعدادی اسیر و مقداری دام به دست مسلمانان افتاد که آنها را با خود به مدینه بازگرداندند. اتفاقاً در میان این اسرا همسر حلیمه نیز حضور داشت و اگرچه او یک دشمن جنگجو بود که در نبرد شرکت می کرد، اما آن حضرت صلی الله علیه و سلم به خاطر کمک حلیمه، یعنی به دلیل اطلاعاتی که او فراهم کرده بود، نه تنها حلیمه را بدون فدیه آزاد کرد، بلکه شوهرش را نیز به عنوان لطف رها کرد و حلیمه و شوهرش با خوشحالی به وطن خود بازگشتند. همچنین ذکر سریه زید بن حارثه آمده است که به سوی ایس فرستاده شد. جزئیات آن در سیرت خاتم النبیین این گونه بیان شده است که آن حضرت صلی الله علیه و سلم در ماه جمادی الاول سال 6 هجری زید بن حارثه را در فرماندهی 170 صحابه از مدینه اعزام فرمودند. سیرنویسان دلیل این حمله را چنین نوشتند که کاروانی از قریش مکه از سمت شام در حال آمدن بود و آن حضرت صلی الله علیه و سلم این دسته را برای جلوگیری از آن فرستاده بودند. قافله های قریش همیشه مسلح بودند و در رفت و آمد بین مکه و شام از نزدیکی مدینه عبور می کردند که به همین دلیل همواره خطری از جانب آنها وجود داشت. علاوه بر این کاروانها در هر جایی که می گذشتند قبایل عرب را علیه مسلمانان تحریک می کردند. به همین دلیل آتش خطرناک دشمنی علیه اسلام در سراسر کشور شعله‌ور شده بود و بنابراین جلوگیری از آنها ضروری بود. به هر حال پیامبر صلی الله علیه و سلم پس از اطلاع از کاروان زید بن حارثه را به آن سمت اعزام کردند و او با هوشیاری پیش رفت تا در محل ایس کاروان را غافلگیر کرد. ایس نام مکانی است که در فاصله 4 روزه راه از مدینه به سمت دریا واقع شده است. از آنجا که این حمله ناگهانی بود، اهل کاروان نتوانستند در برابر حمله مسلمانان مقاومت کنند و با رها کردن تجهیزات خود فرار کردند. زید برخی اسرا را دستگیر کرد و اموال کاروان را به تصرف خود درآورده و راه مدینه را در پیش گرفت و به حضور پیامبر صلی الله علیه و سلم رسید. در این وقایع به اسارت و اسلام آوردن ابوالعاص بن ربیع نیز اشاره شده است. جزئیات آن به این شرح است که ابن اسحاق میگوید پیش از فتح مکه ابوالعاص بن ربیع با اموال خود و اموال قریشیان برای تجارت به سوی شام حرکت کرد. هنگامی که از تجارت فارغ شد و با کاروان بازگشت، با لشکری از رسول الله صلی الله علیه و سلم روبرو شد. صحابه تمام کالاهای موجود نزد او را تصرف کردند و افراد کاروان را به اسارت گرفتند. ابن سعد نوشته است که حضرت زید این کاروان را که ابوالعاص نیز در آن بود دستگیر کرد و آنها را به مدینه آورد. به نظر امام زهری و ابن عقبه، ابو بصیر، ابو جندل و همراهانش اموال این کاروان ابوالعاص را گرفتند و آنها را اسیر کردند. محل استقرار آنها سیف البحر بود. سیف البحر قبلا نیز ذکر شده است. این همان ساحل دریا در نواحی ایس بود. آن حضرت از 2 نفر هیچ یک از این کاروانیان را نکشتند، زیرا ابوالعاص با رسول الله صلی الله علیه و سلم نسبت خویشاوندی داشت. او داماد پیامبر صلی الله علیه و سلم بود. در روایتی آمده است که ابوالعاص از سریه یعنی لشکر زید بن حارثه گریخت. هنگامی که مسلمانان با اموال این کاروان بازگشتند، ابوالعاص شبانه به مدینه آمد تا اینکه نزد همسرش حضرت زینب دختر رسول الله صلی الله علیه و سلم رسید و از او پناه خواست. حضرت زینب به ابوالعاص پناه داد. وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز صبح را اقامه کردند، ایشان تکبیر گفتند و مردم نیز همراه ایشان تکبیر گفتند. در این هنگام حضرت زینب از صفة النساء که محلی برای زنان بود با صدای بلند فریاد زد. در روایتی دیگر آمده است که ایشان
در آستانه در ایستاده و با صدای رسا فرمود: ای مردم، من به ابوالعاص پناه دادم. هنگامی که رسول الله صلی الله علیه و سلم سلام نماز را دادند، به سوی مردم روی آورده و فرمودند: ای مردم، آیا شما همان چرا که من شنیدم شنیدید؟ آنها عرض کردند: بله. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: سوگند به ذاتی که جان محمد در دست اوست، من از این امر چیزی نمی دانستم. پیش از این از آن آگاه نبودم. همین الان از زینب شنیدم، همانطور که شما هم شنیدید. مسلمانان در برابر دشمناشان یک پارچه هستند. ایشان تأکید کردند: مسلمانان در برابر دشمنانشان یک پارچه هستند. حتی پایین ترین فرد آنها می تواند پناه دهد. و در روایتی دیگر آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: ما نیز به کسی که زینب پناه داده پناه می دهیم. سپس رسول الله صلی الله علیه و سلم وارد منزل خود شدند و حضرت زینب نیز همراه ایشان داخل شد و درخواست کرد که آنچه از ابوالعاص گرفته شده بود بازگردانده شود. پیامبر صلی الله علیه و سلم این درخواست را پذیرفتند و فرمودند: ای دخترم، به خوبی از او پذیرایی کن، اما با او در خلوت ملاقات نکن. بیگمان تو برای او حلال نیستی، زیرا او کافر است و تو مسلمان هستی. رسول الله صلی الله علیه و سلم به گروهی که اموال ابوالعاص را گرفته بودند پیام فرستادند و فرمودند: این شخص از ماست، همانطور که می‌دانید، یعنی او با من نسبت خویشاوندی دارد و شما اموالش را گرفته اید. اگر لطف کنید و اموالش را به او بازگردانید، کار نیکویی کرده اید. پیامبر صلی الله علیه و سلم دستور ندادند، بلکه فرمودند: اگر لطف کنید و اموالش را به او بازگردانید، کار نیکویی کرده اید. و اگر از این کار سر باز زنید، این غنیمتی است که خداوند به شما عطا کرده است. من اعتراضی به آن ندارم و شما بیشتر مستحق آن هستید. آنها گفتند: یا رسول الله، ما این اموال را به او باز می‌گردانیم. ابن عقبه نوشته است که ابوالعاص با حضرت زینب درباره همراهانش که توسط ابو بصیر و ابو جندل اسیر شده و اموالش گرفته شده بود صحبت کرد. حضرت زینب این موضوع را با رسول الله صلی الله علیه و سلم در میان گذاشت. رسول الله تشریف آوردند و خطاب به مردم فرمودند: ما برخی را داماد خود کرده ایم و ابوالعاص را نیز داماد خود کردیم. او را داماد خوبی یافتیم. او از شام با تعدادی از همراهان قریشی خود در حال بازگشت بود. ابو جندل و ابو بصیر او را دستگیر کرده و به اسارت گرفتند و هر آنچه همراهش بود را از او گرفتند، اما هیچ یک از آنها را نکشتند. زینب از من خواست که به او پناه دهم. آیا شما به ابوالعاص و همراهانش پناه می دهید؟ مردم گفتند: بله. هنگامی که این سخن رسول الله صلی الله علیه و سلم به ابو جندل و همراهانش درباره ابوالعاص و همراهان اسیرش رسید، آنها همه را آزاد کردند و هر چیزی را به آنها بازگرداندند. حتی طناب را هم پس دادند. به نظر ابن اسحاق و عمر، صحابه همه چیزهایشان را به آنها بازگرداندند، به طوری که یکی سطل آب می آورد، دیگری مشک آب، یکی دیگر ظرف آب و دیگری چوب کجاوه را می آورد. آنها همه چیز را همراه با اسیران بازگرداندند و هیچ چیزی گم نشد. پس از آن ابوالعاص با این اموال به سوی مکه رفت و حق هر صاحب حقی را به او داد. سپس در برابر مردم مکه ایستاد و گفت: ای اهل مکه، آیا از میان شما کسی هست که از اموالش چیزی نزد من باقی مانده باشد که آن را دریافت نکرده باشد؟ ای اهل مکه، آیا من مسئولیت خود را به طور کامل انجام دادم؟ همه گفتند: آری، خداوند به تو پاداش نیکو دهد، ما تو را بسیار وفادار یافته ایم. سپس ابوالعاص با اعلام پذیرش اسلام گفت: من گواهی می دهم که هیچ معبودی جز الله نیست
و محمد صلی الله علیه و سلم بنده و فرستاده اوست. به خدا سوگند هیچ چیز در نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم مرا از پذیرش اسلام باز نمی داشت. یعنی زمانی که در مدینه بودم نیز می توانستم اسلام بیاورم، اما ترسیدم که گمان کنید قصد خوردن اموال شما را دارم. هنگامی که خداوند متعال اموالی را که در امانت بودند به شما رساند، من آنها را به شما بازگرداندم و از آنها فارغ شدم، پس اسلام آوردم. سپس از آنجا حرکت کرد و نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم به مدینه آمد. حضرت میرزا بشیر احمد در این باره چنین نوشته است: در میان این اسیران که در سریه ایس دستگیر شدند، ابوالعاص بن ربیع نیز بود که داماد پیامبر صلی الله علیه و سلم و از نزدیکان حضرت خدیجه مرحومه بود. پیش از این نیز او در جنگ بدر اسیر شده بود، اما آن زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم او را به این شرط آزاد کرده بودند که پس از رسیدن به مکه دختر ایشان حضرت زینب را به مدینه بفرستد. ابوالعاص اگرچه این وعده را عملی کرده بود، اما خود هنوز بر شرک پایدار بود. وقتی زید بن حارثه او را اسیر کرده به مدینه آورد، هنگام نماز صبح بود، اما ابوالعاص هر طور شده به حضرت زینب پیغام فرستاد که من به این شکل اسیر شده و به اینجا رسیدم، اگر میتوانی برای من کاری انجام بده. پس درست در همان زمان که پیامبر صلی الله علیه و سلم و یارانش مشغول نماز صبح بودند، زینب از داخل خانه با صدای بلند فریاد زد که ای مسلمانان، من به ابوالعاص پناه دادم. هنگامی که پیامبر صلی الله علیه و سلم از نماز فارغ شدند، رو به اصحاب کرده و فرمودند: آنچه را زینب گفته است شما شنیده اید؟ به خدا قسم من از این موضوع اطلاعی نداشتم، اما جماعت مؤمنان حکم یک جان را دارند. اگر یکی از آنها به کافری پناه دهد، احترام به آن لازم است. سپس رو به زینب کرده و فرمودند: به کسی که تو پناه داده ای ما نیز پناه می دهیم و اموالی که در این عملیات از ابوالعاص به دست آمده بود به او بازگردانده شد. سپس به خانه تشریف آوردند و به دخترشان زینب فرمودند: از ابوالعاص به خوبی پذیرایی کن، اما با او در خلوت ننشین، زیرا در شرایط کنونی ملاقات خصوصی تو با او جایز نیست. ابوالعاص پس از چند روز اقامت در مدینه به سوی مکه بازگشت، اما این بار رفتن او به مکه به قصد اقامت نبود. او به سرعت به امور مالی خود رسیدگی کرد و با گفتن کلمه شهادت راهی مدینه شد و به حضور پیامبر صلی الله علیه و سلم رسیده مسلمان گردید. پس از آن حضرت زینب را بدون نکاح جدید به او بازگرداندند، یعنی اجازه دادند که او به عنوان همسر با ابوالعاص زندگی کند. در بخی روایات آمده است که در آن زمان نکاح زینب و ابوالعاص مجددا خوانده شد، اما روایت نخست قوی‌تر و صحیح‌تر است. کسب و کار تجاری حضرت ابوالعاص در مکه بود، از این رو نمی توانست در مدینه اقامت کند. بنابراین پس از پذیرش اسلام با اجازه پیامبر صلی الله علیه و سلم به مکه بازگشت. به دلیل اقامت در مکه فرصت شرکت در غزوات را نیافت و تنها در یک سریه که در سال 10 هجری تحت فرماندهی حضرت علی اعزام شده بود شرکت کرد. حضرت علی در بازگشت از یمن او را به عنوان والی یمن منصوب کرد. پس از وفات حضرت زینب در سال 8 هجری ابوالعاص نیز مدت زیادی زنده ماند و در سال 12 هجری درگذشت. سپس ذکر غزوه‌ای می آید که غزوه بنی لحیان نامیده می شود. این نام به 2 صورت لحیان و لحیان آمده است. بنی لحیان شاخه‌ای از قبیله بنی حذیل بودند. در 3 منزلی مکه وادی اسفان قرار داشت که در شمال شرقی آن به فاصله 5 مایلی در وادی قران بنی لحیان ساکن بودند. درباره زمان وقوع غزوه بنی لحیان
در مورد ماه و سال آن اختلاف نظر وجود دارد. طبق نظر علامه ابن سعد این غزوه در آغاز ربیع الاول سال 6 هجری رخ داد. محمد ابن عمر آن را در رجب سال 6 هجری و علامه ابن اسحاق 6 ماه پس از غزوه بنی غریزه در جمادی الاول سال 6 هجری ذکر کرده است. علامه حاکم آن را غزوه ماه شعبان نوشته است. علامه ابن حزم سال 5 هجری، علامه ذهبی سال 6 هجری و برخی سیره‌نگاران سال 4 هجری را ذکر کرده اند. حضرت میرزا بشیر احمد نتیجه گیری کرده و آن را غزوه جمادی الاول سال 6 هجری مطابق با سپتامبر 627 میلادی نوشته است. او می نویسد درباره تاریخ غزوه بنی لحیان میان مورخان اختلاف نظر وجود دارد. ابن سعد آن را در ربیع الاول سال 6 هجری بیان کرده است، اما ابن اسحاق و طبری تصریح کردند که در جمادی الاول سال 6 هجری رخ داده است. وی میگوید من در اینجا از نظر ابن اسحاق پیروی کردم، یعنی به نظر من این تاریخ صحیح است. والله اعلم. در مورد پس زمینه غزوه بنی لحیان حضرت میرزا بشیر احمد می نویسد و با اشاره به واقعه دردناک اصحاب رجیع ذکر می کند که در این موقعیت 10 مسلمان بیگناه که برای تبلیغ مسالمت آمیز اسلام فرستاده شده بودند با بیرحمی و فریب به قتل رسیدند و در پشت تمام این فتنه ها دست بنی لحیان بود که در آن زمان در وادی قران بین مکه و مدینه ساکن بودند. طبیعتاً حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از این واقعه بسیار متأثر شدند و از آنجا که رفتار بنی لحیان همچنان خصمانه و مفسدانه بود و برای آینده نیز بیم آن میرفت که آنها باعث فتنه انگیزی بیشتری علیه مسلمانان شوند، حضرت از نظر مدیریتی مناسب دیدند که آنها تا حدی تنبیه شوند تا حداقل مسلمانان در آینده از فتنه های آنها در امان بمانند. به همین دلیل حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ابن ام مکتوم را به عنوان جانشین در مدینه منصوب کردند و خود برای این عملیات تأدیبی حرکت کردند. رسول الله صلی الله علیه و سلم با 200 صحابه و 20 اسب از مدینه به سمت شمال در مسیر شام حرکت کردند، در حالی که بنی لحیان در جنوب مدینه در حجاز نزدیک راه مکه ساکن بودند. دلیل رفتن به سمت شمال این بود که ایشان می‌خواستند بنی لحیان را غافلگیر کنند تا آنها با خبر شدن از حمله فرار نکنند. به همین منظور حضرت از مسیری استفاده کردند که معمولاً مورد استفاده قرار نمی گرفت و با سرعت سفر کرده به سرزمین قران محل سکونت بنی لحیان رسیدند، جایی که صحابه ایشان به شهادت رسیده بودند. پیامبر صلی الله علیه و سلم برای صحابه شهید خود دعای رحمت کردند. وقتی بنی لحیان از آمدن ایشان مطلع شدند به سمت قله های کوه فرار کردند. از این رو هیچ یک از آنها دستگیر نشد. حضرت 1 یا 2 روز آنجا اقامت کردند و گروههایی را به هر سو فرستادند، اما باز هم کسی دستگیر نشد. آن حضرت به مقصد نهایی رسیده و مدتی در آنجا اقامت فرمودند. روایت شده است که وقتی در این سفر به مکانی رسیدند که یارانشان در آنجا به شهادت رسیده بودند، بسیار متأثر شدند و با اصرار فراوان برای آن شهدا دعا کردند. سپس نوشته شده است که هنگامی که قصد حمله ناگهانی به بنی لحیان به دلیل فرار آنها به کوه ها محقق نشد، آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم تا اصفهان پیش رفتند تا اهل مکه گمان کنند که قصد ورود به مکه را دارند. پس با یاران خود به اصفهان رفتند. طبق روایت ابن اسحاق سپس 2 سوارکار فرستادند و بنابر گفته ابن سعد حضرت ابوبکر را با 10 سوارکار اعزام کردند تا قریش از حضور آنها آگاه شده و بترسند. حضرت ابوبکر تا وادی قراءالغنیم که در 8 مایلی اصفهان قرار دارد پیش رفت و سپس به سوی اصفهان بازگشت بدون آنکه با کسی روبرو شود. پس از آن رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم
سفر بازگشت به مدینه را آغاز کردند و پس از 14 روز غیبت به شهر بازگشتند. حضرت میرزا بشیر احمد می نویسد در طول سفر بازگشت پیامبر دعایی را خواندند که بعدها مسلمانان معمولاً هنگام بازگشت از سفرهای مهم خود می خوانند. آن دعا چنین است: یعنی ما به سوی خدای خود باز می گردیم، به سوی او روی می آوریم، او را عبادت می کنیم، در برابرش سجده می کنیم و پروردگارمان را ستایش می نماییم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم خود نیز در سفرهای بعدیشان معمولاً این دعا را می خواندند و گاهی این کلمات را به آن می افزودند. یعنی خداوند وعده‌اش را محقق ساخت، بنده‌اش را یاری کرد و به تنهایی لشکریان دشمن را شکست. این دعا که در ارتباط با غزوه بنی لحیان توسط اهل سیره روایت شده و محدثین نیز آن را تأیید کرده‌اند، دارای کیفیتی خاص است و مطالعه آن فرصتی برای درک احساساتی را فراهم می کند که در آن دوران پرآشوب در قلب و مطهر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم موج میزد و ایشان میخواستند این احساسات را در میان صحابه خود نیز ایجاد کنند. در این دعا این اشتیاق پنهان است که خداوند متعال موانعی را که دشمنان بر سر راه عبادت مسلمانان و تبلیغ مسالمت آمیز اسلام ایجاد کرده‌اند برطرف سازد و تا حدی که خداوند این موانع را برداشته است سرود شکرگزاری سر داده شده است. مثال آن مانند شخصی است که در کاری بسیار دلخواه مشغول باشد و ناگهان فرد دیگری مزاحم کارش شود و توجهش را پراکنده کند، اما پس از مدتی به لطف الهی این مانع برطرف شود و آن شخص دوباره فرصت یابد تا به مشغله محبوب خود بپردازد. در چنین موقعیتی احساساتی که در دل آن شخص برمیخیزد همان احساساتی است که در این دعا پنهان است، زیرا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرمایند که ما از مداخله موقتی این سفر رها شده و دوباره به آن حالتی باز می‌گردیم که می‌توانیم وقت خود را در یاد خدایمان بگذرانیم و فرصت سرودن اشعار حمد او را بیابیم. آری، همان خدایی که پیش از این نیز در موارد متعدد ما را از فتنه دشمنان محفوظ داشته و به ما امنیت عطا کرده است. این احساس چقدر مبارک، دلنشین و صلح آمیز است، اما متاسفانه برخی از دشمنان اسلام همچنان از احتراز دست بر نمی‌دارند و مدام تکرار می‌کنند که هدف اصلی پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم و یارانش لشکرکشی تهاجمی و دنیا طلبی بوده است. سپس یک سریه زید بن حارثه است. این سریه در جمادی الاخر سال 6 هجری رخ داد. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم حضرت زید بن حارثه را به سوی بنی ثعلبه بن سعد در منطقه طرف مقام فرستادند. طرف نام یک چاه متعلق به بنی ثعلبه است که در مسیر عراق و در فاصله 36 مایلی مدینه قرار دارد. حضرت زید بن حارثه همراه با 15 نفر حرکت کردند تا به طرف رسیدند. در آنجا شتران و بزها را گرفتند و بادیه نشینان حاضر در آنجا از ترس اینکه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به سوی آنها حرکت کرده اند فرار کردند. حضرت زید بن حارثه حیوانات را به مدینه آوردند. افراد بنی ثعلبه به جستجوی این صحابه پرداختند، اما نتوانستند آنان را دستگیر کنند. صحابه در مجموع 20 شتر با خود آوردند. 4 شب برای این عملیات بیرون ماندند و نوبت به جنگ نرسید. شعار مسلمانان در این سریه امت بود. ادامه این موضوع را انشاءالله در آینده عنوان خواهم کرد. همه از اوضاع کنونی دنیا خبر دارند. شرایطی که در شام پدید آمده هنوز روشن نیست. گرچه میگویند یک حکومت ظالم و ستمگر پایان یافته، اما دعا کنیم که حکومت آینده نیز با عدالت رفتار کند. بسیاری میگویند که دولت مردان فعلی عدالت را برقرار خواهند کرد، اما معمولاً دیده شده است که وقتی قدرت به دست می آید گفتار و کردارشان متفاوت می شود.
خداوند متعال احمدی های این مناطق را در حفاظت خود نگه دارد. تحلیلگران می نویسند که مردم ظاهراً از پایان ظلم شادمانی می کنند، اما آینده نامعلوم است. همچنین اسرائیل بی دلیل به این مناطق حمله می کند. به نظر می رسد که اهداف آنها علیه جهان اسلام خطرناک است و از این نظر هیچ کشوری در امان نیست. برای پاکستان نیز در این رابطه دعا کنید. همچنین برای ایران و سایر کشورها دعا کنید. خداوند متعال به مسلمانان عقل و شعور عطا کند و فرقه گرایی و حرص حکومت در میان آنها از بین برود و متحد شوند. اگر این گونه اعمال از سوی مسلمانان ادامه یابد، چگونه خداوند متعال میتواند به چنین ظالمانی که مردم خود را میکشند کمک کند؟ به هر حال بسیار دعا کنید. خداوند متعال هر احمدی را از شر آنها محفوظ نگه دارد. احمدی ها نه از دست این مسلمانان به اصطلاح مسلمان در امان هستند و نه از دست غیر مسلمانانی که علیه مسلمانان هستند. خداوند متعال رحم کند و ما را از هر لحاظ در حفاظت خود نگه دارد. همچنین این روزها در دنیا طوفان‌های زیادی رخ می‌دهد. چند روز پیش در مایوت طوفانی آمد. در آنجا نیز احمدی‌ها هستند که به لطف خداوند متعال در امان هستند و جماعت نیز در آنجا خدمت می‌کند و حکومت نیز از آن قدردانی کرده است. در جایی که مردم غذا را به قیمت دلخواه می‌فروشند و گرسنگان غذایی برای خوردن ندارند، جماعت به لطف خداوند متعال خدمت می‌کند و غذا می‌دهد. اما به هر حال دعا کنید که خداوند متعال این جزایر را از بلایای آسمانی محفوظ نگه دارد. پس از نماز میت خواهم خواند. اولین ذکر خیر از آقای امیر حسن ورانی شهید است. او پسر آقای در محمد از نصرت آباد منطقه میرپور خاص بود. چند روز پیش او را به شهادت رساندند. انا لله و انا الیه راجعون. وی از مسجد به خانه می رفت که با شلیک گلوله به شهادت رسید. مرحوم موسی بود. از بازماندگانش مادر، همسر، 2 پسر و 3 دختر هستند. خواهر و برادر نیز دارد. طبق جزئیات، آقای امیر حسن در صبح 13 دسامبر پس از ادای نماز تهجد و نماز فجر به جماعت به همراه پسرش آقای تیمور که 12 سال سن داشت در حال بازگشت به خانه بود و بین خانه و مسجد آنها یک خیابان قرار دارد. به محض اینکه از خیابان عبور کردند، 2 موتورسوار ناشناس که از قبل آنجا حضور داشتند و صورتهایشان را پوشانده بودند نزدیک شدند و نامش را پرسیدند. پس از شناسایی اقدام به تیراندازی کردند. شهید مرحوم 5 گلوله خورد و در نتیجه در همان محل به شهادت رسید. انا لله و انا الیه راجعون. پس از آن مهاجمان از محل فرار کردند. خداوند متعال پسرش آقای تیمور را به طرز معجزه‌آسایی محفوظ نگه داشت. پسر با نهایت شجاعت و متانت اعضای جماعت را از این واقعه مطلع کرد. نفوذ احمدیه در خانواده مرحوم از طریق جد بزرگوارش جناب دهنی بخش صورت گرفت که در سال 1937 در دوران خلافت ثانیه بیعت کرده بود. پدر بزرگ شهید مرحوم احمدی نبود، اما بقیه خانواده از جمله عموها به احمدیه گرویدند. پدر شهید مرحوم جناب دور محمد در سال 1964 در دوران خلافت ثانیه بیعت کرد. این بیعت از طریق جناب سید داوود مظفرشاه که در آن زمان در آنجا کشاورزی می‌کرد انجام شد. شهید به کشاورزی مشغول بود و مدتی نیز در نصرت آباد به عنوان نگهبان امنیتی خدمت می‌کرد. مرحوم توفیق خدمت به عنوان قائد مجلس خدام الاحمدیه را یافت و در زمان شهادت سمت منشی وقف نو را بر عهده داشت. ارتباطی بسیار قوی از اخلاص و وفاداری با خلافت داشت. مهمان نواز و دارای طبیعتی ملایم بود. مادرش میگوید این افتخار بزرگی برای ماست که پسرم به شهادت رسید. حتی اگر لازم باشد پسر دیگرم را نیز برای جماعت قربانی کنم، این کار را خواهم کرد. او مادری بسیار با شهامت است. همواره مراقب خواهران و برادرانش بود. به ویژه پس از فوت پدرش هیچ نیازمندی را دست خالی باز نمی‌گرداند. در همسایگیش زنی غیر احمدی و نابینا زندگی می کند.
که شهید مرحوم از بزها و فرزندان او مراقبت می کرد و بچه هایش را به مدرسه می برد. بسیار پایبند به نماز جماعت بود. امیر منطقه میرپورخاص می نویسد که برای هر برنامه جماعت همه کارهای شخصی خود را رها کرده و برای انجام وظیفه حاضر می شد. در ماه آخر زندگیش تغییر چشمگیری در او دیده شد. قبل از نماز فجر به مسجد می آمد، آن را باز می کرد و نوافل می خواند و این کار روزانه‌اش شده بود. چنان به نظر می رسید که گویی امیر حسینی جدید متولد شده است. جناب خالد بلوچ استاد جامعه احمدیه و از بستگان او می گوید که از ویژگی‌های بارز او شجاعت و کمک به دیگران بود. هر بار که با او ملاقات می کردم همیشه مسائل روحانی را به بحث می گذاشت و اغلب درباره چگونگی تقویت رابطه بین خدا و بنده صحبت می کرد. مربی دیگری می نویسد که روابط خوبی با افراد غیر احمدی منطقه داشت. پس از وفاتش مردم از راه دور برای عرض تسلیت آمدند و همه می گفتند که او شخصی مهربان و دوست داشتنی بود که در مشکلات همراه همه بود. خداوند متعال او را مورد مغفرت و رحمت قرار دهد، درجاتش را رفیع بگرداند و فرزندانش را در حفظ و امان خود نگه دارد. نماز میت دوم مربوط به جناب مولانا عبدالستار رؤوف مبلغ جماعت مالزی است. او نیز اخیراً در سن 75 سالگی درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. در 15 ژانویه 1973 سعادت پذیرش احمدیه را یافت. در اکتبر 1977 وارد جامعه احمدیه ربوه شد و دوره مبشر را به پایان رساند. توفیق خدمت در کشورهای مختلف را یافت. در سال 1985 به عنوان مبلغ در اندونزی منصوب شد. سپس به فیجی اعزام شد و چند سال آنجا ماند. بعد به اندونزی بازگشت و سپس به مالزی فرستاده شد و در آنجا به مأموریت تبلیغ پرداخت. سپس در ویتنام منصوب شد و چند سال آنجا ماند. سپس مجددا در مالزی به خدمت مشغول شد. وی بسیار خدمتگزار بود. از بازماندگانش همسر و 3 پسر و 1 دختر هستند. آشنایانش می نویسند که به طور کامل خود را وقف جماعت کرده بود و دوستان جماعت را نیز به فداکاری و وقف تشویق می کرد. انسانی بسیار مهربان و پوشاننده ضعف‌های دیگران بود. با تلاش‌های تبلیغی او بسیاری توفیق پیوستن به جماعت را یافتند. عشق بسیار شدیدی به حضرت محمد صلی الله علیه و سلم داشت و هرگاه ذکر ایشان میشد چشمانش پر از اشک میگشت. هرگاه برای خدمت به جماعت به کشورهای دیگر فرستاده میشد بدون هیچ نگرانی همسر و فرزندان را پشت سر میگذاشت و میرفت و همواره آماده فداکاری برای جماعت بود. خداوند متعال با مرحوم به مغفرت و رحمت رفتار کند، درجاتش را رفیع. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر
بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر